خالق هفت آسمان کیست؟ حیدر خالق هفت آسمانی، شه دریا دل حیدر، حیدر یا علی مولا، یا علی مولا. حیدر هر حق بگذرد از عذابم، حیدر حیدر چون بنده بود ترابم، حیدر حیدر چون بنده بود، حیدر حیدر خالق هفت آسمانی، حیدر حیدر نیز سموی تو خوردم، حیدر حیدر دل به دو زلفت سپردم. الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير، وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. الله ذاتی است که هفت آسمان را آفرید و از زمین نیز همانند آنها را خلق کرد. فرمان و تقدیر الهی میان آنها فرود می آید تا بدانید که الله بر همه چیز تواناست و بدانید که به راستی علم الله همه چیز را در بر گرفته است. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم. او یعنی الله متعال ذاتی است که هر آنچه را که در زمین وجود دارد برای شما آفرید و آنگاه به آفرینش آسمان پرداخت و آنها را به صورت هفت آسمان مرتب و منظم ساخت و او به هر چیز داناست.